سلام دوستان عزیز، تشکر از علاقمندی شما به خاطر دیدن از این ویدیو آموزشی. امیدوار هستم که براتون مفید تمام شود. چینل ما را سابسکرایب کنین و با دوستا و فامیل یا همکارایتان حتما شیر کنین. امروز براتون میخوایم که سرچ باکس جور کردن آموزش بدیم که چطور میتونین یک سرچ باکس آماده کنین. به شکل مثال چطور که ببینین اینجا یک سرچ باکس داریم که را براتون عملی کار میکنم. مثال اینجا بوک نمبر است، اینجا بوک نمبر، مثال هر بوک نمبر که باشه ما نوشته میکنم، سرچ کلیک میکنم. اینجا برای ما چی میکنه؟ جزئیات شمیره. این جزئیات از کجا گرفته میشه؟ از شیت، از این راپور که ما داریم در یک شیت جداگانه از این گرفته میشه و برای ما اینجا شو میکنه. به طور مثال حالا بوک نمبر است، ببینید با بوک نمبر ما سرچ میکنم. مثال میگم بوک نمبر 1205 سرچ بر ما میکشه. بوک نمبر 1005 بوک نیمش فایننس بوک است و بین قیمت هم فروش شده یا به امثال ازمی. اگر ما بخوایم که مثال با یک چیز دیگه جستجو کنم در تیبل، ببینید ما چی کار میکنم؟ بوک نمبر را چین میکنم، تغییر میدم به بوک نیم. مثال نوشته میکنم بوک نیم، اینجا نوشته میکنم کتاب از این راپور میخوایم جستجو کنم، مثال اکاونتینگ بوک. اگه اینجا نوشته کنم ببینین بر ما میکشد تمام اکاونتینگ بوک هایی که فروش شده. این تمام اکاونتینگ بوک هایی که فروش شده، بوک نمبرش چی بوده، بوک آیدیش چی بوده، چند به فروش است. خب این چیزی بود که ما پیش از پیش تهیه کردیم. خواستیم براتون اول بگیم که ما چی پلان داریم، چی را جور کنیم، چه قسم یک سرچ باکس جور کنیم. حالا میریم عملی کار میکنیم. خب ببینین ما یک شیت داریم، مین شیت ما بوکس سیلز شیت نام داره که مثال بر ما اینجا راپور فروشات نمیده که چقدر کتاب فروش کردیم، کتاب رو فروش کردیم، نمبر کتاب چی بوده و آیدی کتاب چی بوده و به کدام قیمت فروش شده. حالا میخوایم که با استفاده از این دیتا ما یک سرچ باکس جور کنیم. چی کار میکنیم؟ اول اینجا میریم مثبت کلیک میکنیم تا یک شیت جدا کنه بیایه. این شیت نامگذاری میکنیم، رینیم سرچینگ نامگذاری میکنیم، انتر. خب ببینین حالا ما چی کار میکنیم؟ ما در بخش ورکشیت سرچینگ ما سرچینگ خود میخوایم که انجام بدیم با استفاده از این راپور که ما داریم. اولین کار که میکنیم چی کار میکنیم؟ ببینین استپ با استپ میگم 1 2 3 4 همونطور پیش رفته میریم تا که شما غلط نکنیم. استپ اول ما ای است که ما در اینی سلکم کلانتر میکنیم، اینجا نشته میکنیم مثال بوک آیدی نشته میکنیم. هر دو سلک میکنیم، یک که رنگ و بعضی مسائل دیگر جور میکنیم برش تا معلوم شود که امو جبه است یا امو سرچ باکسی است که ما میخوایم که دیش چیز نوشته کنیم و بر ما راپور بکشه. خب این رو نوشته کردیم بوک آیدی و اینجا خالی میگذاریم، کم کلانتر میکنیم خالی میگذاریم. در قسمت پولش میریم در انزرت، میریم در بخش شیپس. اینجا شیپس نام داره. در شیپس یک شیپ را انتخاب میکنیم که مثل دکمه جستجو باشه، دادیم. حالی را سرش رایت کلیک میکنیم، ایدیت تکست میگیم، ایدیت تکست نشته میکنیم، سرچ. که وقتی که ما بالای ازی شیپ کلیک کنیم بر ما چیز را که در سل بوک آیدی نشته باشه بر ما سرچ کنه. خب بیره که ترتیبش جور میکنیم تا درست نمایان شد. خب جور شد. حال چی کار میکنیم؟ استپ بعدی چی است؟ استپ بعدی میریم در مین دیتا شیت ما. اینجا امی سلای هیدینگ تمامش انتخاب میکنیم، کنترل سی میکنیم یا ای که کپی میکنیم، میایم در بخش در ورکشیت سرچینگ ما در اینجا میگیم پیست. این چیز پیست میشه، کما که جور میکنیم میشه، ترتیبش کما که درست میکنیم. خب
خب حالا استپ بعدی چی است؟ استپ بعدی که میریم در فایل یک آپشن است به نام دیولپر آپشنز، میایم در کستومایز ریبن، در اینجا میایم اینی آپشن دیولپر باید از تک مارک باشه، تک مارکش میکنیم، اوکی میگیم. حالا اینجا ببینید یک آپشن دیولپر بر ما آمده ای بالا. حالا چی کار میکنیم؟ حالا میریم در مینوی دیولپر، اینجا ریکارد ماکرو میگیم، ماکروی خود ماکرو وان یا با اون چیزی که ما میخوایم جستجو کنیم سرچنگ میگذاریم، اوکی میگیم. خب حالا استپ بعدی ای است که ما امی سل که تایتل ها است در شیت سرچنگ ماست که از مین شیت آوردیم، ای را سلکت میکنیم، میریم در بخش دیتا، در بخش دیتا ادوانس انتخاب میکنیم، ادوانس یک پیام میده اوکی میگه میشه، ای را خالی میکنیم، آپشن دوم انتخاب میکنیم کپی تو انادر لوکیشن. لست رنج از ما میخواه که ما در ایجا وقتی که بوکایدی نوشته شوه سرچ کلک شوه در ایجا اما منبع که ازش معلومات گرفته شوه کجا است؟ حالا میگیم در مین شیت است. در مین شیت میریم، از اول از بوکایدی تمامش انتخاب میکنیم تا آخر، ای شد لست رنج. حالا در کریتریا رنج میم، کریتریا رنج چی است؟ میگه که چی را مد نظر گرفته جستجو کنم بر ما میگیم این بوکایدی را و این سل پایینش هرچی که نوشته شوه بر ما جستجو کنه. خب حالا در بخش سیامش میم کپی تو میخوایم که میگیم در اینی سلا را انتخاب میکنیم، تقریبا برابر از ما دیتای مین شیت ما باید باشه، انتخاب میکنیم، اوکی میگیم. حالا چی شد؟ حالا از مین شیت در بخش سرچنگ ما در این موقع تمام معلومات را از این مین شیت بر ما کپی کرد و اینجا آورد با مستپ که ما تایید کردیم. خب حالا اینجا کار تمام است. حالا میریم پس در دیولپر، البته در ورکشیت سرچنگ استم یادتان نره، پس در دیولپر میریم، ماکرو را که ریکاردینگش استارت کرده بودیم حالا میگیم استاپ شد. حالا میریم بالای دکمه سرچ رایت کلیک میکنیم، میریم اساین ماکرو را انتخاب میکنیم، در اینجا به نام سرچنگ چیزی که ما ماکرو را استارت کرده بودیم برای ریکاردینگ میگیریم، در اینجا میگیم this workbook searching this workbook اوکی آلوس میکنیم. حالا ببینید ما بوکایدی را هر چی که نوشته کنم، هر کدام از این بوکایدی را نوشته کنم برای ما معلومات چه تنهایی میکشه دمی پایین را پرشه. مثال ما بوکایدی 4 را نوشته میکنم، 4 دیدین برای ما معلومات 4 را کشید سرچنگت. حالا میایم مثال بوکایدی 6 را نوشته میکنم که بوکایدی 6 تمام معلوماتش بر ما با استفاده از این مین شیت بر ما نشان میده. سرچ این 6 ما کشید میگه فایننس بوک است بین قیمت فروش ها. حالا ما میخوایم که با بوکایدی سرچ نکنم، حالا ما میخوایم که با بوک نیم سرچ کنم، با بوک نیم سرچ خود کنم. حالا اول میخوایم با بوک نیم سرچینگ خود کنم، بوکایدی نباشه، امی سلام با بوک نیم تغییر میتم. ببینید این وقتی که تغییر میتین باید است عین امی نام باشه که در اینجا نوشته است. مثال اگر بوک نمبر باشه اینجا بوک نمبر که نوشته است همین اینجا نوشته میکنین که با همون میخوایم که ما سرچ کنم. حالا اینجا نوشته میکنیم مثال از این شیت کدام کتاب میخوایم سرچ کنم، میخوایم اکاونتینگ بوک برای ما جستجو کنه. بوک نیم خب بیشتر نوشته کردیم که این چیز از این سل هدینگ باید باشه یا چیزش باشه، اینجا نوشته میکنیم اکاونتینگ بوک سرچ. اکاونتینگ بوک 2 اکاونتینگ بوک میگه فروش شده با این قیمت و اینی نمبرایش بوده. خب حالا میخوایم که فایننس بوک هم جستجو کنم. کدام فایننس بوک فروش کردیم؟ بله 2 فایننس بوک فروش کردیم با این قیمت ها بوده. خب حالا میخوایم که انگلیش بوک، یعنی هر معلوماتی که در اینجا نوشته باشه بر ما میکشه.
search English book. دیدین؟ حالا من این خانه را خالی میکنم ببینیم که برای ما نتیجه را چی میکشه. تمام معلومات میکشه چون ما اینجا نوشته چیز نکردیم. حالا ما میخوایم که با sold on میگم، یعنی که با کدام قیمت که فروش شده ایره میخوایم با این جستجو شه و قیمت ها رو بفهمم و کدام قیمت کدام کتاب ها رو فروختیم. اینجا بوک نیم هم گفتم اینجا نشته میکنم sold on که با امو یا توسط امو بر ما جستجو کنه. sold on ما میخوایم چندی ها رو ببینم، میخوایم $5 ها رو ببینم که فروش شده. کدام کتاب $5 فروش. اینه $5 4 کتاب با فروش رسیده. اینی نام کتاب و اینی جزئیات کتاب. خب این بود سرچ باکس. حالا قدم آخر یادتان باشه وقتی که سیو میکنین، سیو که میکنین این رقم تو با سرچ باکس باشه. شما چی کار میکنین که می سرچ باکس از بین نره، در بخش فایل مین سیو از انتخاب کنین، براوز میگین. ما میخوایم که در دسکتاپ سیو شوه برای ما، در دسکتاپ هم سیو میشه. این اینجا انتخابتون ببخشید کلاس. خب در داکومنتس میخوایم سیو شوه به نام سرچینگ. اینجا یادتان باشه که اینجا اکسل ورک بوک از اول سلکت می باشه براتون. شما دومش اکسل ماکرو انیبلد ورک بوک انتخاب میکنین، بعد از او باز سیو میگین که وقتی که این ورک بوک تان کلوز کنین پس اوپن کنین کدام مشکل براتون ایجاد نشه این کار میکنین. باز استپ براتون تعیین میکنم، در فایل میرین سیو از انتخاب میکنین، اما هر جایی که میخواین که سیو شوه سلکت میکنین. مثال ما میخوایم که در داکومنتم سیو شوه، این قبلا سیو شد، اینا باز سیوش میکنم. اول سلکشن اکسل ورک بوک میباشه، شما دوم سلکشن اکسل ماکرو انیبلد کلیک میکنین و دکمه سیو میزنین. خب تشکر بسیار زیاد دوستان عزیز، امیدوار هستم که یک چیز آموخته باشین. چینل ما رو سابسکرایب کنین، با دوستا با همکارا با همگی تا که میتونین شیر کنین. ما ویدیوهای بیشتر زیر کار داریم، انشالله که براتون به نشر میرسونیم. تشکر، وقتتون بخیر.